خاکش بهترین خاک روی زمین است. در خاک آن مردگان نمی پوسند و بوی گوش در هوای آن دگرگونه نمی شود. سیب در آن مدت 7 سال تر و تازه می ماند و گندم در آن دچار آفت نمی گردد. گابایکی، گابیان، گابیه، آپادانا، جی و انزان، این همه را شباهتی با نام امروزین آن اصفهان نیست. گرچه مورخان بر سر نام نخست آن یکدل نیستند، باری در این عقیده هم داستانند که اصفهان نیمه جهان گفتند، نیمی از وصف اصفهان گفتند. اصفهان در عهد شاه عباس اول به پایتختی ایران برگزیده شد و 4 اسبه به ذروه اهمیت آبادانی شتافت و با خاموشی عمر آخرین پادشاه صفوی چنان شتابان راه زوال پیمود که گفتی به گناه آن ترقی شتاب آهنگ کیفرش دادند. با این همه آثار دوران اعتلاء آن چنان بر ریشه های پر استحکام هنر و فرهنگ ملی ایران استوار است که تندباد حوادث گونگون نتوانست کمترین لرزه‌ای بر ارکان آن افکند. میدان نقش جهان موزه‌ای است عظیم که شاهکارهای بی‌بدیلی از کاشیکاری و هنر معماری را گرد بر گرد آن چیدند. عظمت مسجد شاه را از سیاحه مصالح آن میتوان تخمین زد. 18 میلیون آجر، 7 میلیون و 725 هزار کاشی و معرق، 5 میلیون من تبریز گچ، 1 میلیون من آهک و 4140 متر مربع سنگ مرمر برای بنایی به مساحت 17,000 متر مربع. حجره‌های گرداگرد میدان که روزگاری مردم در آنها به تماشای چراغانی و آتشبازی و چوگانبازی می نشستند، اکنون به ارائه نمونه‌های درخشان هنر مردم اصفهان اختصاص داده شده است. 33 پل یا پل اللهوردی خان در حقیقت مظهر شهر زیبای اصفهان است. اصفهانیان به وجود این پل سخت دلبستند و خود ناگفته پیداست که دلبستگی مادر نگرانی است. پل خازو که یکی از شاهکارهای معماری عهد صفویه است، در روزگاری به منظور رفتن پیاده از سوار نهایت شتر سوار به وجود آمد و در آن زمان هیچ صحبتی از کامیون، اتوبوس، تریلی، تانک‌ها نبود. مع الوصف قریب نیم قرن است تحمل این ماشین آلات کرده. بنده به نوبت خود که یک فرد آزاده‌ایم، نه کارمند اداره‌ام، نه حقوق بگیر از جاییم، غالباً هم در امور شخصی خارج شهر سر میکنم، از این موضوع خجالت میکشم. چرا اولیای امور به خود نمیان که دیگه اجازه ندن ماشین رو اینطور رفت آمد نکنه فقط برای تماشای دیدگان؟ این اثر نفیس مورد بازدید باستانشناسان باید قرار بگیره، از اون طور رفت آمد. برگور عمو عبدالله عارف متوفا به سال 716 هجری قمری طاقی با 2 مناره ساختند. این بنا به منار جنبان شهرت یافته است، چرا که اگر یکی از 2 مناره را تکان دهند، منار دیگر و سراسر طاق و حتی گور به جنبش در می آید. مسجد جامع یا مسجد عتیق به قولی قدیمی ترین بنای اصفهان است و آثاری در آن هست که وجود بنا را در دوره ساسانیان مسلم می کند. در ضلع جنوبی مسجد ایوانی است معروف به صفه صاحب که میگویند صاحب ابن عباد در آنجا تدریس میکرده. در عقب این ایوان گنبد آجری بزرگی هست و از قرائن برمی آید که از ابنیه پیش از اسلام است و آتشکده بوده. نوشتند که مسجد جامع را کتابخانه بزرگی بوده که فهرست کتب آن 3 مجلد بزرگ می شده است و ابن اسیر در شرح وقایع سال 515 می نویسد باطنیه آن را به آتش کشیدند.
اقلیت‌ها همیشه در ایران محترم بودند و به زندگی بر آیین و دین خویش آزادی تمام داشتند. کلیسای وانک در جلفای اصفهان نشانه‌ای تاریخی بر این حقیقت است. قلمکار را میتوان نخستین و قدیمی ترین تجلی اندیشه چاپ و کلیشه سازی در جهان دانست. این صنعتی است که به یقین بسی پیشتر از آن که گوتنبرگ آلمانی دیده به دنیا بگشاید دوران کمال و پختگی را طی کرده است. انگشتانی ورزیده نقش‌های تفکیک شده ای را که در مجموع میباید به صورت نقشی مرکب از چند رنگ جلوه کند بر قطعات چوب برمی آورند و این دقیقاً همان چیزی است که امروز در صنعت چاپ به کلیشه سازی رنگین معروف است. آنگاه هر کلیشه به رنگ مورد نیاز آغشته می شود و بر پارچه نقش می اندازد تا بعد کلیشه‌ای دیگر با رنگی دیگر بر آن نقش اندازد و همچنان کلیشه های دیگر با نقش ها و رنگ های دیگر. از مجموعه رنگ هایی که بدین ترتیب بر یکدیگر میافتند یا جای خالی نقش های پیشین را پر می کنند، نقوشی که به قلمکار معروف است به دست می آید. هنری که به شناسنامه اصفهانی خود فخر می ورزد. قلمکار اصفهان، هنری که در روزگاران دور بازارهای چین را عرصه خودنمایی خویش کرده بود و امروز صوفی نمایان جهان غرب از آن جامه می کنند تا نشان دهند که از درون نیز به شیوه تفکر شرقی آراستند. آنگاه پرده ها را در آب زاینده رود که به برکت خود از کشاورزی تا صنایع دستی و ماشینی اصفهان گسترده است شستشو می دهند تا رنگ ها ثبات و قرار یابند و جلوه و جلای لازم را به دست آورند. بازار قیصریه که دامنه شهرت خود را تا قلمرو شگفت‌انگیز ضرب المثل‌ها نیز گسترش داده، از شمال میدان نقش جهان آغاز می شود. در عهد شاه عباس صفوی قهوه‌خانه‌های به آیین پرآوازه داشته است با نقاشی‌ها و حوض و فواره و نقال و نوازنده و رقاصگان و چه و چه. و امروز بازاری جمع و جور است برای عرضه دستکار هنرمندان اصفهان و کالاهای بومی که عرضه آن نشانه تقاضایی است که ریشه در سنت‌ها و دلبستگی‌ها دارد. و اما قلمزنی دلانگیزترین هنر انگشتان پرحوصله اصفهانیان است. هنری که عرصه شکل پذیری آن مس یا نقره است، اما گهگاه طبع هنرپرست آدمی آن را بر عرصه هوسناک غیر منتظری می‌کشاند. خورده کاری روش می‌کنیم. این کلاه‌های آلومینیومی که می‌بینی اینا مهندسین ذوب آهن میارن اینجا، علاقه‌مندن به هنر ایران، هنر اصفهان مخصوصاً، به ما میدن، اینها را براشون قلم میزنیم. خیلی هم وقت میگیره، یکی اینها ممکنه 15 روز وقت بگیره تا وقتی که این قلم زنی آماده بشه.
برای که اینها را از ایران ببرند، برای طور یادگاری داشته باشند از این مملکت. اصفهان شهری دو چهره است، دو چهره متفاوت و متضاد که آن را در سراسر جهان شهری منحصر به فرد جلوه می‌دهد. زیرا در عین حال که به گسترش هنرهای دستی بومی خود مغرور است، از ترقی روزافزون صنعتی نیز باز نمی‌ایستد. گذشته از صنعت عظیم ذوب آهن که به تازگی بر دامن اصفهان جا خوش کرده، شهر گنبدهای عظیم فیروزگون از دیرباز مهد صناعت نساجی نیز بوده است. بازار منسوجات در سایه گلدسته‌های عظیم مساجد، هنر، اقتصاد، تاریخ و صنعت را یک جا به چشم رهگذر می‌کشاند. و آنگاه چیزی عجیبتر، شگفت‌آور و در این حال باور نکردنی. گردش آرام و مداوم شتری به گرد صفه‌ای که خرسنگی عظیم بران از دانه‌های ریز بزرک و کنجد روغن می‌کشد. صنعتی کهن با شیوه‌ای سال خورده‌تر که بیگمان به همان اندازه که امروز غریب می‌نماید، روزگاری شگفت‌انگیزی می‌کرده است. این دستگاه زمان صفویه است. از زمان صفویه از این روغن چراغ روشنایی شهر بوده، ازش استفاده میکردن. فعلا تا برق اومده است این روغن فرسوده شده است. در زمان سابقا با شتر ما میگردوندیم این دستگاه را، فعلا با برق میگردونیم. فعلا ارزونتر با برق در میاد دستگاهمون. یه شتر هم ما اینجا نگردش داریم برای توریستا، میان میبینن یه چیزی جزوی میدن، خردش یه شتر در روز 10-20 تومنه. بله این دستگاه را از اون عطال ها میگردش. هنر اصفهان میراث مجاهدت‌ها و پایمردی زنان و مردان بیشماری است که هر یک در محدوده خود از تلاش و پایمردی خیش حکایت‌ها دارند. پای صحبت خانم امامی می نشینیم. مشاطه‌ای که عروس هنر را از پس پرده دست و پاگیر حجاب
به حجله پیروزی فرستاده است. من بچه بودم و خیلی به علم و هنر علاقه‌مند بودم. میخواستم برم دنبال تحصیلات که پدرم مخالفت کردن، چون آن زمان خانم‌ها آزادی حالا را نداشتن که بتونن تحصیل کنن. به من گفتن اگر علاقه‌مندی بیا بشین سر کار نقاشی. من آن موقع کار نقاشی را شروع کردم. 2 سال پهلوی پدرم کار کردم و بوته سازی و مینیاتور سازی و بعد از فوت پدرم 2 سال بدون استاد کار کردم و بعداً پهلوی آقای خطایی تصیب یاد گرفتم. باز بعد رفتم تهران پهلوی استاد بهزاد و 3 ماه پهلوی استاد بهزاد تعلیم گرفتم. از آنجا برگشتم رفتم پهلوی حاج مصورالملکی. مدتی هم زیر نظر استاد تعلیم گرفتم، کار کردم. بعداً سوخت را از آقا تقی کلباسی یکی از شاگردان پدرم یاد گرفتم و حالا هم که بدون استاد کار میکنم. سفیه نمیتواند تصرفات غیر عقلایی رو بکنه، یعنی چه اونم در مال و اموالش. نماز سفیه درست نیست. جلوه های قدیم و جدید و کهنه و نو در دیگر شؤون زندگی اصفهان نیز چشمگیر است. در همان حال که دانشگاه به شیوه روز در کار گسترش است، علوم عقلی و نقلی نیز در کار است و مدارسی که یک روز دانشمندان به نامی چون شیخ بهایی و صاحب ابن عباد از زاویه های آن طلوع کرده‌اند، فارغ از زنگ و کلاس و نیمکت و تخته سیاه، در گوشه شبستانی بر گلیمی راه دراز قرنها را ادامه می‌دهد. شاید تفاوت ظاهر بسیار باشد، اما در نفس امر تمدن است که به راه خود می رود و انسان است که در پیله دانش و بینش بافه فرهنگش را می بافد. The line is busy. اینا بیاش میگن مار قیامت، اینا بیاش میگن اشتهای قیامت. آیون مار قیامت اینه، توجه بکن. اسم این مار تو قرآنه. البته سوره قرآن خدا به شان این مار تو قرآن گفته هل اتاک حدیث الغاشیه. آیون غاشیه اسم این ماره. این یه لبش از اول جهنم، این یه لبش از
ببینم این چشم ماره، این دندونهای ماره، این حلق ماره دهنش باز کرده، یه عده مردم آزار، یه عده تاریک صلات، یه عده که از خدا بیخبر هستن، منکر نمازن، آیون این مار تو شکمش منزل داده. این پیرمرد رو ببین آقا، یه دونه مار داره به چشمش میزنه. این که 80 سال از عمرش گذشت، یک مرتبه پیشانیش به مهر نماز نرسید، تاریک صلات بودی، این منکر نماز بودی. آیون این یه نفر رو ببین شکمش باد کرده، یه دونه افعی مار از شکمش اومده بیرون. این که این حد بچه صغیر خورده. این یه نفر رو ببین آقا، این جوان یه دونه عقرب به چشمش میزنه. این که چشم بد داشته، به مال مردم، ناموس مردم، عیال مردم نظر بد نگاه کرده. آقای که بایستدی میگه هر که باشد نظرش در پی ناموس کسی، پی ناموس وی افتد. نظر بلحوثی بی امون دست در آغوش عیالش ببرد. هر کی یک بوسه ستاند ز لب یار کسی، اگر خدای نکرده چشم خیانت کسی به مال مردم، عیال مردم نگاه کند، دست مکافات آقا وادار میکنه چشم خیانت به ناموس خودش نگاه میکنه. اینا توجه کن، برن بر ذاتش لعنت کنی. این چیه؟ این رو دامن علی بزرگ شد. آیون این حرامزاده ابن مرجن مرادی ضربت به فرق مولای ما علی زد، برن بر ذاتش لعنت کنی. یه صلوات خط کن. تشریف اینجا، دست بکش روی پشمای را برسن. خیلی خوب، حالا یه مرتبه یا علی. و در گوشه های شهر معتقدات و باورها راه خود را می روند، هر یک به گونه‌ای. و شهر در کوشش و جهد است که زیبایی های گذشته را در متن زندگی امروز نگهبانی کند، خواه به انگیزه هوس، خواه به گونه زینتی. به سحری می پیوندد و آفتابی به غروبی. تقویم ها کهنه می شود، اما انسان حیثیت بالای آفرینش نگاه بیدارش را پشتوانه بیدار خوابی خورشید می کند و بدین گونه است که خاطره شکوهمند از گذرگاه آدمی به جای می ماند. خاطره شکوهمند از تاریخ، چیزی گرامی و والا همچون اصفهان.